ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. فرید خلیفی هستم با دانستنی‌های جهان ما از کیهان لندن. در این برنامه با پیشرفتی خارق‌العاده در تکنولوژی موشک‌ها آشنا خواهیم شد. موشک‌ها وسایلی هستند که کاربری‌های مختلفی دارند، از جنگی تا فضایی. عده‌ای با شعار مرگ و نابودی موشک به آسمان می‌فرستند. در عین حال عده‌ای نیز با جهشی بی سابقه در دانش بشری موشکی را به آسمان می‌فرستند و آن را همانند یک هواپیما سالم به زمین فرود می‌آورند. وزنش 541 تن است و 3.7 متر قطر دارد. با این قطر زیاد 70 متر نیز ارتفاع دارد، معادل ساختمانی 20 طبقه. این ساختمان 20 طبقه فالکون 9 نام دارد. این نام را به خاطر بسپارید، چرا که حالا برای نخستین بار در طول تاریخ برگی تازه را در دانش فضانوردی بشر گشوده است. اتفاقی بی نظیر، شگفت انگیز و انقلابی بزرگ. بعد از ظهر جمعه 8 اپریل 2016، مصادف با 20 فروردین 1395، پایگاه فضایی کیپ کاناورال فلوریدا امریکا. موشک فالکون 9 در حال پرتاب به آسمان است، حامل محموله‌ای چند تنی برای انتقال به ایستگاه فضایی بین المللی در مدار کره زمین. 10 سال است که بشر برای انتقال محموله‌های فضایی به مدار زمین از راکت ها استفاده می کند، اما این بار در این موشک تفاوتی بسیار مهم در مقایسه با سایرین وجود دارد. فالکون 9 با موفقیت به آسمان می رود و محموله فضایی خود را نیز انتقال می دهد. اما در کمال شگفتی، به جای آن که پس از انجام مأموریت فضایی خود نابود شود، اتفاقی شگفت انگیز در حال وقوع است. سکوی شناور بر روی آب‌های دریا. موشک فالکون 9 اسپیس ایکس به طور عمودی به سمت سکوی شناور نزدیک می‌شود. پایه‌ها در آسمان باز می‌شوند و این اتفاق باور نکردنی رخ می‌دهد. موشک فالکون 9 نخستین موشک فضایی تاریخ است که پس از انجام موفقیت‌آمیز انتقال محموله به فضا دوباره به زمین باز می‌گردد و به سلامت فرود می‌آید تا برای مأموریت بعدی آماده شود. این اتفاق تاریخی تحولی در مأموریت‌های فضایی انسان خواهد بود، چرا که می‌تواند باعث کاهش چشمگیر صدها میلیون دلار هزینه در پرتاب موشک‌های یک بار مصرف شود. به گفته ایلان ماسک، مدیر عامل شرکت اسپیس ایکس، موشک فعلی تا 20 مرتبه قابلیت انجام مأموریت را دارد و با تغییراتی در آینده می‌تواند حتی تا 100 مرتبه نیز مورد استفاده قرار گیرد و با هر بار استفاده تنها هزینه 200 تا 300 هزار دلار برای سوختگیری مجدد لازم خواهد داشت. در واقع این کاهش هزینه میتواند منجر به تسهیل سفرهای فضایی و زندگی انسان در سیارات دیگری مانند مریخ شود. اما در آن سوی کره خاکی، در حالی که جهانی به سوی سفرهای فضایی و اسکان بشر در سیارات دیگر پیش می رود، در کشوری که دارای منابع غنی ثروتهای ملی است اما مردمانش گرفتار مشکلات معیشتی فراوانند و همچنین به تازگی با لغو بخشی از تحریم‌های جهانی، امید آن دارند تا تأثیرات مثبتی در رفاه زندگی دشوارشان حاصل شود، حاکمان آن کشور موشک‌هایی را با پیام مرگ و نابودی با افتخار به آسمان می‌فرستند و بر روی آن آرزوی مرگ حک می‌کنند که روی تنه تنومندشان یک آرزو حک شده، آرزوی نابودی دشمن شماره 1 جهان اسلام.